هستم. بازی قتل در هتل آروسا رو میخوام بهتون بگم. یه بازی با تم کارآگاهی، قتل، هیجان و اینطور داستان‌ها. بعضیا میان میگن بازی‌های ترسناک می‌خوایم. واقعا بازی فکری ترسناک فقط میتونه داستانش ترسناک باشه. تو بازی اونقدر ترسناک نیست. تو این بازی باید گوش خیلی قوی داشته باشید. 2 تا 6 نفر بازیکن با گوش بسیار حساس که بتونن گوش کنن، ببینن مهره‌های بازیکن‌ها مکعبات توی کدوم طبقات قرار میگیرن و تشخیص بدن مقتولا کجا هستن و قاتلا رو رداشون رو بزنن و بازی رو پیش ببرن. توی کانال بازیکده شیراز بازی‌های مختلف معرفی میشن و آموزششون اونجا قرار داده میشه. اگر به موضوع بازی‌های فکری، کارت گیم و بورد گیم علاقه‌مند هستین، لطفاً سابسکرایب کنین و این زنگوله رو هم بزنین که زمان آپلود ویدیوهای جدید شما هم در جریان قرار بگیرید. اگر هم خودتون بازی خاصی مد نظرتون هست و ویدیوش رو جای پیدا نکردید، میتونید به ما بگید که ما سعی می‌کنیم ویدیوش رو براتون توی کانال قرار بدیم تا شما استفاده کنید. اجزای بازی یه هتل 8 طبقه است، در واقع 7 طبقه رو هم کفه. مهره‌های بازیکن‌ها مکعب‌هایی که هر بازیکن یک رنگ رو انتخاب می‌کنه و همه مکعب‌هاش رو برمی‌داره. 2 تا مکعب قرمز مربوط به مقتول‌هایی که توی این هتل کشته شدن و کل داستان بازی حول محور اینهاست. یه صفحه بازی که همین طبقات هتل رو نشون میده، از طبقه همکف 0 تا طبقه 7م. کل اجزای بازی همینه. هر بازیکنی مکعب‌های رنگ خودش رو برمی‌داره و بریم که روال بازی رو براتون بگم. بازیکنی که آخرین بار چاقو دستش بوده، شاید الان فکر کنید که باید حتما خلافکار باشید که بخواید این بازی رو انجام بدید که بازی رو شروع کنید. نه، ممکنه شما خیار پوست کنده باشید. بازیکنی که آخرین بار چاقو دستش بوده، میوه پوست کنده یا هر کاری باش انجام داده، این 2 تا مکعب مربوط به مقتول ها رو از این بالا، از این حفره بالا میندازه توی هتل. همه بازیکن ها از جمله خود کسی که داره میندازه باید گوشاشون رو تیز کنن و متوجه بشن که این مکعب‌ها توی کدوم طبقه قرار میگیرن. همه کار بازی با شنیدن صدای مکعب‌ها اتفاق میفته و بازیکن‌هایی که حواسشون بیشتر جمع باشه، البته حافظه هم میخواد، حافظه‌شون رو در واقع باید به کار بندازن که یادشون بمونه کدوم مکعب‌ها توی کدوم طبقه ها قرار گرفتن. حتی مکعب‌های خودشون رو هم باید به خاطر بسپارن. و توی این بازی بازیکن‌ها هم کاراگاه هستن، یعنی هم میخوان تشخیص بدن که بقیه توی کدوم طبقات وجود دارن، هم میخوان قتل رو از خودشون باز کنن بندازن گردن بقیه. به خاطر همین بازیکن‌ها باید مراقب همه مکعب‌ها باشن، مکعب‌های رنگ خودی و رنگ‌های حریف‌ها. خب روند بازی به چه صورته؟ وقتی که این 2 تا مکعب تو انداخته شد، همه بازیکن‌ها به نوبت 2 تا از مکعب‌های رنگ خودشون رو میندازن توی هتل. از این بالا هم میندازن به این شکل. همه حواسشون باشه بازیکن‌ها یکی یکی 2 تا مکعب میندازن توی این. میچرخه و به بازیکن اول میرسه. بازیکن اول دیگه الان مکعب نباید بندازه و بازی از اینجا شروع میشه. مرحله اول همه بازیکن‌ها میخوان تشخیص بدن که اون 2 تا مقتولی که توی هتل کشته شدن توی کدوم طبقات کشته شدن. بازیکن اول حدس اولش رو اعلام میکنه. مثلا حالا میگه توی طبقه 4 احساس میکنه که یکی از این مقتول‌ها توی طبقه 4 وجود داره. طبقه 4 رو باز میکنه، میبینه که هیچ مقتولی اینجا نیست. چون که خطا کرده، یه مکعب از رنگ خودش باید به هتل اضافه کنه. این 3 تا سرنخی هم که اینجا وجود دارن از اینجا برداشته میشن، پاک میشن. این 3 تا به اضافه یه مکعب از رنگ بازیکنی که خطا کرده مجددا از بالا وارد هتل میشن. دقت کنین تا پایان بازی هیچ مکعبی از هتل خارج نخواهد شد. بعد بازیکن بعدی حدسش رو میزنه. مثلا میگه من حس میکنم یکی از این مقتول‌ها توی طبقه 5 هست. بازم اشتباه کرده. وقتی که چک میکنیم اگر اشتباه کرده باشین، یه اثر از خودتون به هتل اضافه میشه. علاوه بر اینها که به هتل برمیگردن، یه مکعب از رنگ بازیکنی که اشتباه کرده هم به اینها اضافه میشه. مثلا فرض کنیم سفید بوده، اینها دوباره برمیگردن توی هتل. بازیکن بعدی میگه که من فکر میکنم مقتول توی طبقه 6 هست. برمیداره و بله درسته، هر 2 تا مقتول توی طبقه 6 هستن. این 2 تا بیرون میان و توی این قسمت طبقه 6 قرار میگیرن. این قسمتی که گذاشته شده برای محل مقتول ها هست و این 2 تا مکعبی که اینجا هم هستن برمیگردن از بالا توی هتل. از این به بعد دیگه روند بازی فرق میکنه. بازیکن ها دیگه کاری با مقتول ها ندارن چون پیدا شدن. هر بازیکنی میخواد قتل رو بندازه گردن بقیه. یعنی باید چیکار کنه؟
باید رد بقیه رو توی طبقاتی که مطمئن هست اون بازیکن‌ها توی اون طبقات سرنخ دارن بزنید. دقت کنید طبقه‌ای که قتل اتفاق افتاده، یعنی دقیقاً طبقه‌ای که مکعب‌های قرمز توش قرار گرفته، هر بازیکنی که ردش زده بشه و اونجا دیده شده باشه -3 امتیاز دریافت میکنه. یعنی اگر بازیکن‌ها تشخیص بدن که یه مکعب توی طبقه 6 هست از یه رنگی، زمانی که اون طبقه باز میشه، حالا الان هیچی توی طبقه 6 نبود، فرض کنیم که به این صورت من اینا رو به عنوان مثال اینجا قرار میدم. فرض کنیم که یه بازیکن گفته که توی طبقه 6 قاتل‌ها وجود دارن. طبقه 6 باز میشه، هر رنگی رو که بازیکن اعلام کرده باشه که توی طبقه 6 هست و اینجا دیده بشن، اون سرنخ‌ها به طبقه 6 اضافه میشن، به این قسمت اضافه میشن. فرض کنید که بازیکن دقیقاً درست گفته که رنگ خاکستری، سفید و مشکی توی طبقه 6 هستن. این سه تا رنگ باید یه مکعب از رنگ خودشون به این قسمت اضافه کنن. الان رد این سه تا بازیکن توی طبقه 6 دیده شده، رد پاشون، هر کدومشون تا اینجا -3 امتیاز دریافت کردن. توی این بازی کسی که بیشترین امتیاز منفی رو بگیره یعنی قاتل هست، یعنی بیشترین سوء ظن روی اون هست و قاتل بازی هست. توی بازی اگر بتونین کمترین سوء ظن رو نسبت به خودتون توی نقشه بازی داشته باشین، برنده بازی هستین. قاتل‌ها بازندن و کسایی که کمتر مشارکت داشتن برنده بازی هستن. حالا در جریان بازی هر بازیکنی علاوه بر این که میتونه رد بقیه بازیکن‌ها رو بزنه و اونها رو توی طبقات پیدا کنه، اگر رد خودش توی طبقات دیده شده باشه باید رد خودش رو از این طبقات پاک کنه. به چه صورت؟ هر زمانی که مطمئن شدین که مهره شما توی طبقه‌ای که ردش زده شده توی طبقات مجدداً پیدا شده اونجا وجود داره، میتونین رنگ خودتون رو اعلام کنین. یعنی اعلام کنین که مثلا توی طبقه 6 بازیکن مشکی میگه من الان توی طبقه 6 هستم. اینو برمی‌دارین، اگر توی طبقه 6 بود به تعدادی که اینجا دیده میشه از اینجا حذف میشه. به چه صورت؟ الان نوبت بازیکن سیاه رنگ هست، میگه من خودم توی طبقه 6 هستم. باز میکنیم میبینیم بله درسته، مکعب سیاه توی طبقه 6 هست. این مکعب سیاه از اینجا حذف میشه و توی دست بازیکن برمیگرده، ولی این مکعب مجددا به هتل برمیگرده. دقت کنین تا پایان بازی، تکرار میکنم، هیچ مکعبی از هتل خارج نمیشه. در واقع مثل واقعیته، تا زمانی که تکلیف پرونده قتل مشخص نشه هیچ کس از هتل خارج نمیشه. بازیکن‌ها همیشه به اندازه تعداد خطایی که انجام میدن از خودشون سرنخ به هتل اضافه میکنن. فرض کنیم که بازیکن آبی حد زده که رنگ زرد توی این طبقه هست. وقتی باز میکنیم میبینیم رنگ زرد اینجا نیست، ولی به جاش 4 رنگ دیگه اینجا وجود داره. یعنی یه خطا به خاطر اینکه رنگ زرد اینجا وجود نداره بازیکن انجام داده و 4 خطا به خاطر 4 تا رنگ دیگه‌ای که اینجا بوده و بازیکن آبی نتونسته حدس بزنه. 5 تا اثر، 5 تا سرنخ از خودش باید به بازی اضافه کنه. یعنی 5 تا مکعب آبی به اضافه تمام این مکعب هایی که اینجا بودن و بازیکن نتونست سرنخشون رو بزنه، حدس بزنه، همه اینها دوباره به هتل برگردونده میشن. بازیکن ها باید اعلام کنن که چه رنگایی رو دارن میندازن که همه متوجه بشن: سفید، سیاه و 5 تا اثر از بازیکن آبی به خاطر 5 تا خطایی که انجام داد. روند کلی بازی به همین صورته. فقط این نکته رو داشته باشید، طبقه‌ای که توش بازیکن‌ها ردشون زده میشه -3 امتیاز داره، به فاصله 1 طبقه بالاتر یا پایینتر -2 امتیاز داره و به فاصله 2 طبقه بالاتر یا پایینتر -1 امتیاز داره. طبقات دورتر از 2 طبقه با طبقه‌ای که قتل اتفاق افتاده امتیاز منفی نداره. ولی بازی تا کی ادامه داره؟ اولین بازیکنی که 10 تا مکعب ازش توی این برد بازی دیده بشه، بازی به پایان میرسه. یعنی اون لحظه امتیاز شماری انجام میشه، کسی که کمترین امتیاز منفی رو داره برنده بازی میشه. یا یه بازیکن دیگه هیچ مکعبی نداشته باشه، یعنی انقدر خطا کرده تمام مکعباش وارد هتل شدن دیگه مکعب نداره، اون لحظه هم حالتی هست که بازی به پایان میرسه و امتیاز شماری میشه. کسی که کمترین اثر رو ازش توی هتل ببینیم برنده بازی هست. به ترتیب رتبه بندی بازی مشخص میشه. زمانی که بازیکن‌ها میخوان حدس بزنن رد بقیه رو پیدا کنن، اگر میخوان در مورد طبقه همکف حدسی بزنن، یعنی بازیکنی رو سرنخش رو توی طبقه همکف مطمئن هستن که اونجا هست، باید خود بازیکنی که میخواد حدس بزنه هم توی طبقه همکف حضور داشته باشه. در این صورت هست که میتونه اعلام کنه که چه رنگی توی چه رنگ یا چه رنگ‌هایی توی طبقه همکف هست. اگر خودش اونجا نباشه و حدسی بزنه، به خاطر نبودن خودش هم یه خطای دیگه به خطاهاش اضافه میشه و باید
سرنخ اضافی وارد هتل کنید. مرسی که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.